خب سلام، بریم سراغ اپیزود امروز. داستان خیلی جاهای جالب و هیجان‌انگیزی رسیده. قسمت قبلی رفتیم دنبال یه بزغاله‌ای گشتیم که مربوط بود به یه آدمی به اسم پلار. این پلار یه ارتباطاتی داشت با همسر بلادی. بلادی اون کسی که در مورد سیری اطلاعات داره که ما دنبالش. ولی قرار شده که اگر این اطلاعات رو بخواد به ما بده، ما بهش بگیم که چه بلایی سر زن و بچه‌ش اومده. یه سه چیزا رو فهمیدیم. مهمترینش این بود که یک بچه نارس ناکامل نصف نیمه به دنیا آمده وجود داره که باید با یک ریچوالی بهش اسم بدیم و یه سری کارا انجام بدیم. منم از شما نمیدونم قرار چه اتفاقی بیفته. بریم ببینیم که این اپیزود چی میشه و چی پیش میاد و فکر میکنم اپیزود باحالی باشه. The Witcher's contact in Velen was to be Hendrik, the Emperor's spy. Hendrik was operating incognito in that war-ravaged land. His mission, to gather intelligence about Ciri. Yet Geralt arrived too late. The Wild Hunt had reached Hendrik first. The Witcher learned nothing from the spy's corpse, but the Wraiths had failed to find his notes. Geralt read them and knew that Ciri had been a guest of the Bloody Baron, a local warlord, and that she'd quarreled with a witch. خب یه مشکل فنی کوچیک داشتیم و بریم که ببینیم چی میشه. حالا بریم سراغ بلادی بره. گیرمون هم یکم مشکلات داره، اونم باید درست بکنیم. روش کجی؟ یکم هم از بارون لذت ببریم. با وجود که بازی برای چندین سال پیشه، حتی من روی سیستم خودم با گرافیک خیلی بالاش بازی نمی کنم، ولی واقعا فضاسازی بازی و گرافیک جذابی داره. هم توجهشون به جزئیات خیلی جذابه و هم فضاسازی بازی. بریم. Lightning strike. اوه اونجا چه خبر شده؟ رعد و برق شده. خب لباس که نداریم. بکنم گیرمو با کشدار. خیلی عجیب غریب بوده واقعا. پیاده بریم یکم جزئیات رو ببینیم. بعد احتمالا یه همچین اتفاقاتی که میفته این بوده که مثلا مینداختن گردن خدایانی که قهر کردن ناراحتن دست مردم. خشم زئوس بوده که مثلا باعث یه همچین اتفاق شد. خب اینجا چی به همون میده؟ Not so fast, Roach. Oswin! Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable! We've got to save him! He'll burn alive! Him and the horses! See what I can do. Hurry now! Quick!
که باش We've a hero in our midst. You've earned yourself a barrel of Lyrian. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? چرا انقدر بازی لک داره؟ They ran from you, didn't they? Lying prick! Shut up and fight. بلادی برانه Not good. بی ادب We need to talk. Sit down. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna. That's another story. She always knew how to spark my ire. خب من تا اینجا توضیح بدم چی شد. آن امروزی که اپیزودش لگ داره نمیدونم چرا اومدیم پیش اینجا آتیشو خاموش کردیم و این داستان رو با بلادی بران واقعیت رو گفتیم که میدونستیم که زنش بچه دار بود و زنش رو زده و بالاخره زن و بچه‌ش فرصت پیدا کردن که در برن. کتمان کرد یکم پروبازی لاتبازی در آورد دعوامون شد چکوکچش کردیم که دیدید الان بهش واقعیت رو گفتیم که پس تو میزدی بچه و زنه تو گفت من تا حالا دست و بچه‌م بلند نکردم ولی آره زنشو میزده. حالا سوالمون چی؟ یونو دی رن اوی تو میدونستی فرار کردن؟ آنتالیش حقیقت رو نزدی؟ با این اول Expect me to believe you were a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish, but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? I'd hardly need you if I knew. چیز عجیبی شد. یکم از ارتباطات پدر دخترش داشت گفت واقعا من خیلی دوستش داشتم اپل آف مای آی بوده اون عزیزترین آدم زندگی من مثلا سیب چشم من میشه ترجمه کلمه به کلمه شاید بخوایم بگیم و میگفت حتی وقتی که خیلی عصبانی میشدم همه آدم هایی که تو این کسل و اینا بودن میرفتن دنبال دخترم میگشن اونو میوردن تنها کسی که میتونست من آروم بکنه اون بود. بعدش پرسیدیم که خب اگه اینطوری بوده چرا در رفته؟ بعد میگه که اگه میدونستم که نیازی به تو نداشتم. حالا نمای زنش بپرسیم که میگه چی آنا how did she get you angry؟ آن چی شد که باعث میشد که عصبانی بشی عصبانی میکرد؟ Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. داشت میگو 20 ساله که هم دیگر میشستیم همه چی دم دارم میدونسته وقتی که مست بودم وقتی که مست نبودم و قشنگ میدونستی چجوری توش کن بگیری که بیشترین درد ممکن داشته همون خودمونیش میشه اینکه چجوری به رو نرو و اعصاب من. حالا میخوایم بریم سراغ سوال اصلی که ببینیم که خب پس تو میدونستی که اینا فرار کرد. You knew they'd run ولی ما away from دروغ the گفتیم. Yes, I knew.
Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? گفتش آره ولی خاکی بهت میگفتم چی در من فکر میکردی. No matter I know how to find them. They didn't run away. You drove them out. How did they flee? What happened? چی میپرسیم چی شد؟ چجوری فرار کردن؟ چه اتفاقی افتاده؟ میتونیم بگیم که they didn't run away. You drove them out. این خب یکم تو صورت یارو میریم پرخاشگرانه است. فایده ای هم نداره الان به نظرم برام. سومی که بگیم مهم نیست. من اون چجوری پیداشون بکنم. این اولی و سومی. بریم سراغ این که دو خیلی کنجکاوم نه هر کدومش چی میشه. How did they flee? What happened? این دومون یه داستانی رو میگه که چه اتفاقی افتاده احتمالا. این ما شروع میکنیم حرف زدن بگیم بچه کارایی انجام بدیم. این داستانه رو ببینیم. Tell me everything you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. کلاهش رو دیدین رو کمرش. داشت میگفت 3 روز پشت سر هم مشروب خورده و اینا. بعد زنش اومده قاطی کرده گفته ما میریم. التماسش کرده که نرید و دعواشون شده. بعد احتمالا زنه با چیزی زد تو سرش بیهوش شد. و الانم میگه که خب هیچی دیگه ندارم. هیچی برام نمونده. تنها چیزی که برام مونده مشروب. خب این میگه که بعدش چی شد؟ این میگه که این فایتینگ اتاق رو ببینیم که اینو بپرسیم. دعوایی تو اتاق چی بوده؟ Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? Aye. We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and the pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. بنداخته خیلی تنهاست. حالا که خودش باعث بانی این قضیه بودی واسطی است. میگه دعوامون شد تو اتاق. اون با اون جاش هم یه زن اومده بزنتش خواهی داده خورده به در دیوار رو. اون اتفاقا این اومده عقب اون شرابه ریخته رو زمین. بعد دیگه زنه در رفته. تو پله ها که بودن زنه با اون میزن تو سرش رو بیهوشش میکنه. حالا بریم پرسیم که این دخترش هم شاهد همه اتفاقات بوده یا نه. Tamara present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. این هم از این. بریم پرسیم که بعدش چی شده. What happened next? Next. It only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, and Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing.
بعد از یه مدت که به هوش اومده که نمیدونه چند وقت بعدش بوده، رفته تو اتاقشون، دیده یه همه جا خونه، زنش هم نیست، یک موجود کوچیکی توی قلص داره میزنه توی خون ولی مرده و به این نچسته که اشتباه از خودش بوده برن و این باعث این قضیه بوده. مصوبین تریبل سایت میگه که خب باره احتمالا خیلی صحنه بدی رو دیدی. این هم میگه که what did you do with the child. من میخوام برم تو این فضا که کنار برن باشم، یکم سعی بکنم که کمکش بکنم تو این مسئله. Seen a lot of dead in my time, but that must have been hard. Unspeakably so. My legs gave out. I saw fields of corpses at Sodden. Saw witches burn in Maribor. But compared to this, all that was a rabbit's prick alongside a great oak. And the guilt is all mine. We don't know that yet. The amulet and a war could be linked somehow. Maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? Wrapped it in a clean sheet and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child was dead. خیلی ناراحته دیگه. فقط نمیشه گفت که خودش باعث بانی این قضیه بوده. خیلی عذاب وجدان داره، این کلا هم داره اینطوری میشه برام و خب صحنه خیلی بدی هم بود. ما میتونیم بگیم که خودت جمع جور کن مرد حسابی، یا بگیم که درک میکنم درت. بذار بریم باز سریپ رفاقت داشته باشیم. I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your silly. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? خب دیگه بهشون گفتیم که درکت میکنیم و اینا، گفتش که باور کن که من دوست دارم تو به سیری برسی. یعنی اون حس بدونی این بلادی برن بچه شاید دست داده، الان بچه که فکر میکردم تو زندگی خودش و همسرش رو درست بکنه، این بچه که مرده دمش امساد میکنیم نه تامار. و خب برای گرالت هم سیری بچهش میمونه، دخترش میمونه. در داستانش بعدا تعریف میکنم که چرا این همچه اتفاقی افتاد. بعد بهش گفتیم که آها حالا حواست باشه که این بچه که خاکش کردی این میتونه تاتو داشته باشه در زن و بچه‌ت. بعد تعجب کرد، گفت چه جوری؟ گفتش که تبدیل میشن به باچلینگ یه سری وقتا این اتفاقا، بچه‌ای که مدلی به دنیا میان. بعد تعجب کرد. حالا دو تا آپشن داریم، یکی که بگیش توضیح بدیم، یکی بگیم که لازم تو دیتیل بدیم، چون خودمون دلمون می‌خواد دیتیل بدونیم، پس به اونم توضیح میدیم. A cursed creature that draws strength from killing pregnant women. Once it's strong enough, it attacks those who scorned it. But how? How does it know? Blood ties. They're a strong bond. A bond I want to use to find your family. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. دو تا راه حل داریم. یکی این که بریم دفنش بکنیم و یه جورایی کمکش بکنیم که تبدیل بشه به یک روح مراقب و به ما نشون بده که خانوادت کجان. یکی دیگه‌ش هم اینه که بکشیمش. دادی برنگو خواهش میکنم نکشینش. به اندازه کافی اذیت شده و آسیب دیده، بیایم اون کرس رو برداریم و بذاریم
رستین پیس بکنه، در آرامش بخوابه، نه خوابیدن شبانه روزی ما، خواب ابدی که دمش صحبت میکنیم. و بعدش هم گفت کرسیه که بچه اینطوری اتفاق میفته تبدیل میشه باچلینگ. اگه اینو بگیم haven't decided what I will do، یعنی که ما هم نمیدونیم چی کار میخوایم بکنیم. من میدونم میخوام چیکار کنم، نمیخوام بچه رو بکشم. Where did you bury the fetus? show me. اون جنین رو کجا دفنش Whatever we کردی؟ do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. ما گفتیم که بگو کجاه و اینا، گفتش نشونت میدم که کجاست و خودم میرم اون مراسمی که نیازه برای راه حل اولیه رو، برای کندن یک قبری رو شروع میکنم. خودم میرم اون قبر رو میکنم برای اون راه حلی که بچه رو نکشیم. رالت هم گفتش که خوبه اتفاقا اگه نتونیم تبدیلش بکنیم، نخواهیم بریم برای کشتنش، اگه خودمون بمیریم میتونیم از اون قبر استفاده کنیم. بعد میگیم come to get you later. آره اینجا اپیزود تمام بکنیم. Need to tend to something first. Be quick. And me? What am I to do in the meantime? Sober up. اپیزود اینجا تمام بکنیم این قسمت رو. دیالوگ قشنگی هم بود بینشون به نظر من. بریم ببینیم بعد چیکارا بکنیم و اپیزود بعدی حتما بریم سراغ اون جنین و بچه. بلادی برنم پرسید من بعد چیکار بکنم تو این تایم. بهش گفتیم که از مست بودن در ولی فارسی ترجمه درست نداره. سوبر آپ شاید من بلد نیستم، فارشم زیاده، ولی خب جای قشنگی میشینه دیگه. تمام این غم و دردی که بلادی برن داشته این مدت، از اون دائم المست بودن و ریج زیادش بوده از مستی و اینکه جمله‌مون رو با این تمام کردیم، یه جورایی این میمونه که داریم بهش یه امیدی میدیم برای بعد از این اتفاقات. خب اپیزود اینجا تمام میکنیم تا اپیزود بعدی. فعلا خدا نگهدارتون بچه.